سلام به شما عزیزان در ایران و هر کجای دیگر جهان هستید و در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم از واشنگتن ابری. در ساعت یک بعد از ظهر با شما خواهیم بود در این شماره از برنامه همراه با آقای رضا تقی‌زاده، استاد دانشگاه و کارشناس امور بین الملل و نفت در انگلستان، و آقای برغی، آقای محمد برغی در واشنگتن، تحلیلگر سیاسی و استاد دانشگاه. میپردازیم به آنچه که در عرصه مقدمات انتخابات در ایران میگذرد. رد صلاحیت شدگان در قربال شورای نگهبان قانون اساسی حکومت فقیه در تهران و نیز آنچه که در عرصه روابط تهران و جهان غرب در جریان است در پی توافق هسته‌ای و آغاز اجرای مفاد آن در تهران، پیامدهای اقتصادی آن و نیز پیامدهای آن در صنعت نفت ایران و ارتباط این پیامدها با سفره مردم ایران. با شما عزیزان خواهیم بود تا لحظاتی دیگر. آقای تقی‌زاده سلام به شما. درود به شما آقای چالنگی و سلام به آقای برغی و به مردم ایران، بینندگان شما در ایران و سایر نقاط دنیا. و آقای برغی با سلام به شما در آن سوی واشنگتن. سلام بر شما که همشهری ما الان هستید آقای تقی‌زاده، که افتخار بودن دوباره باشون دارم، و بینندگان محترم شما که هر جای دنیا هستن. آقای تقی‌زاده، در انتخابات ایران، یعنی انتخابات مجلس شورای اسلامی و همینطور مجلس خبرگان، ظاهرا رد صلاحیت شدگان تعدادشون بیش از انتظار یکی از جناحای حکومت بوده. همونطور که آقای رفسنجانی گفته که منتسب به یکی از جناح‌های حکومت هست، گفت آمدیم جشن بگیریم یه مرتبه، خیلی ها رو رد صلاحیت کردن. از اون طرف هم روزنامه مکتبی رسالت، روزنامه نیمه دولتی مکتبی رسالت هم نوشته که اساسا برخی از اینها که به اصطلاح صلاحیتشون تایید شده حتی سابقه زنا با بستگان خودشون رو دارن، اتهامی خیلی بزرگ در حکومت اسلامی دینی شیعه ایران. تفسیر شما رو میشنویم. این جدال تا چه اندازه جدالی ناشی از مساله و منافع اقتصادی هستش؟ اعجاب برانگیزتر و حتی به نوعی مضحک اظهارات دبیر شورای نگهبان آقای جنتی است که اظهار کرده کسایی که با این نظام مخالف هستند بیان رأی بدن، ولی حق حضور در مراکز قانونگذاری حکومت رو ندارن، و این به نوعی تلویحا تایید حرفای روز گذشته علی خامنه ای است که او هم اظهار کرده بود نظارت استصوابی یا وجود شورای نگهبان رو مورد تردید قرار ندید، برای اینکه این باعث هرج و مرج میشه. اجازه بدید آقای چالنگی من موضع خودم رو در ارتباط با اون چی که ازش به عنوان انتخابات یاد کردی روشن کنم. به نظر من تنها موردی که میشه در رأی گیری در جمهوری اسلامی شرکت کرد و مشارکتی در یک رأی کرد، رفراندومی خواهد بود برای پاسخگویی به این سوال: جمهوری اسلامی آری یا خیر. برای اینکه واقعا جمهوری اسلامی مشروعیت خودش رو سالهاست که از دست داده، و انتخابات یکی از موارد انتقادی است که به این حکومت وارده. هر انتخاباتی که جمهوری اسلامی با نام انتخابات برگزار بکنه طبیعتاً زیر گمانه‌های تند تردید قرار داره. چطور میشه
اسم انتخابات بر یک رأی‌گیری گذاشت که نمایندگان اون رو بایستی حکومت تعیین بکنه، از صافی درونی خودش رد بکنه و در نهایت نتیجه چنین انتخاباتی دست به دست کردن قدرت از یک شاخه به شاخه دیگر باشه. این در حقیقت یک نوع انقلاب خواهانی است، دلبر جانان من برد دل جان منه، که در دست به دست شدن قدرت وارونه شعر رو از انتها به ابتدا میخونند و حتی در این مورد اونقدر به خودشون جسارت میدن که بگن کسانی که مخالف حکومت هستن بیان رأی هم بدن. واقعا مردم رو در این حد از بلاهت میبینن که حق حضور حتی شاخه هایی از قدرت در درون حکومت بدون ثوابید مجموعه حاکمیت رو ندارن. دست به دست شدن قدرت در درون حکومت هم بایستی از صافی خاصی بگذره، ولی میگن اگر شما با حکومت مخالف هستید باز بیاید رأی بدید، یعنی رأی بدید به نوعی برای اینکه مشروعیت از دست رفته ما دوباره تایید بشه، یا به نوعی شما رو به عنوان شرکت کننده در انتخابات عنوان تایید مشروعیت حکومت بگیریم. به نظر من هر نوع مشارکت در اون چیزی که اسمش رو انتخابات گذاشتن خیانت به خواسته های ملی است، خیانت به خواسته های مردمه. آمار 37 سال گذشته حکومت جمهوری اسلامی بازگوی این است که در هر شرایطی که هر دولت این حکومت به روی کار بوده، اون چه که تغییر نکرده روند منفی رشد اقتصادی، سقوط اجتماعی جامعه، افزایش فساد و افزایش دزدی و انزوای ایران در مجامع بین المللی و سردی و دلخوردگی مردم بوده. تنها در برهه‌های سرعت نزول اقتصادی شاید کاهش پیدا کرد ولی از بین نرفته و یکی از نمادهای این سقوط واحد پول ملی ایرانه که برابری اون با دلار پیش از اینکه این حکومت آغاز کار بکنه 7 تومان بود، 70 ریال بود، ولی حالا به 3800 یا 3700 یا 3600 تومان افزایش پیدا کرده، 36000 ریال. این نمادی است از شگفت‌انگیز بودن روند سقوطی تنها یک شاخه از نتایج این حکومت، یعنی اقتصاد. در بقیه وقتی شمار معتادان رو در نظر میگیرید، افزایش فحشا رو در نظر میگیرید، رشد نرخ بیکاری رو در نظر میگیرید، رشد تورم رو که تا سال پیش در ردیف پنجم از آخر دنیا بود و رشد فساد اداری رو میبینید که در هیچ زمینه‌ای، نه در اخلاقیات، نه در فرهنگ، نه در اقتصاد، نه در اجتماع، این حکومت جز ظلم به مردم نتیجه دیگری نداشته و انتخابات تنها نمایشی است، خیمه شب‌بازی برای دادن شعار اعتماد مردم به اونها و یا حمایت سوری مردم از اونها. بله، و تفسیر شما رو می‌شنویم آقای برقی درباره آنچه که آقای طریق‌زاده اشاره کردند و گفتند و آنچه که در عرصه انتخابات در ایران می‌گذره. بله، من البته جز کسانی هستم که معتقدم باید در هر شرایطی در انتخابات شرکت کرد، ولی کن نکته مشترکی که دارم اینه که از روز اول انقلاب دو خط با هم در تضاد بودند. یه خطی که میخواد نهادها رو داشته باشه و قدرتش رو از طریق نهادها و انستیتوهای دولتی داشته باشه و پایگاه مردمیش روز به روز ضعیف‌تر میشه. یک خطی هم که معتقد به پایگاه مردمیه و سعی میکنه که مشارکت مردم باشه. خط اول اصلا به انتخابات اعتقاد نداره. مسئله این نیست که منافعش هم ایجاب بکنن، اصلا اعتقاد نداره. این صحبت رو آقای مصباح یزدی گفتن، آقای دکتر یزدی، آقای آیت الله یزدی گفتن بارها. وظیفه مردم پیروی از ولی فقیه، انتخابات هم معنی نداره، راه درست هم اون تشخیص میده. در مورد مجلس رهبر هم گفتن ما وظیفه‌مونه که پیدا بکنیم که کی اون نور رو داره با اونش که اطاعت کنه. ولی مسئله اونا اصلا به اعتقادات به این ندارن. حالا هر بارم یه توجیه براش میزنن، اخیراً هم یه توجیه نوعی رو گذاشتن به نام حق الناس در مقابل حق فردی و اون حق الناس بهشون اجازه میده که همه این کارا رو بکنن و
میگن خلاصه حرف آقای جنتی هم این بود، شورای نگهبان هم این بود. مردم رو ما اگر اشتباه میکنن ما باید اصلاح کنیم، ما اجازه نمیدیم ضد انقلاب بیاد یا مخالفین انقلاب بیاد توی کار. یعنی در حقیقت عقل این خط کلیشون هست، هیچ بحثی بهش نیست. متاسفانه از یک روند بسیار زشتی هم استفاده میکنن که این هم غیر عادی نیست تو این نظام، و اونی که همیشه یه چند تا مهره نادرست رو میگیرن که هیچ ربطی نداره، یه آدم از یه گوشه پیدا شده اون یکی رو شروع کنه مثلا با فامیلش رابطه داشته، بعد این نتیجه میگیرن یه مرتبه 12,000 آدم رو که از این مرتبه 11,000 تا رو تسلیم میکنن، 90% استاتر رو بار اسلام کنن، با این هیلی بسیار زشت و کثیف چهره اونا رو سعی میکنن خراب کنن. به هر حال نتیجه اون که اینها این بخش به انتخابات باور نداره، و من هم قبول دارم که فقط شرکت در انتخابات رو آقای خامنه‌ای و بخش به خاطر این میخواد که به جهان نشون بده که من آگاه دارم، این ولا معتقد به انتخابات نیستم. آقای تغیزاده اشاره شد که نیاز داره حکومت تهران که به جهان نشون بده که مثلا در انتخابات در ایران انتخابات هست یا نوعی دموکراسی هست یا هرچی که هست. ببینید چند ساله داره میگذره و چند و چندین انتخابات در ایران شد. هم مردم ایران قاعدتا باید آگاهی پیدا کرده باشن به حدود و ثغور قدرت و توانایی های مجلس شورای اسلامی در نظام برآمده از انقلاب. این یک طرف موضوع. طرف دوم موضوع، مردم جهان یا افکار عمومی جهان یا دولت های غربی آیا واقعا نمیدونن که نوع انتخابات در ایران، شیوه انتخابات در ایران چی هست؟ که هی و آخرین انتخاباتی که شد یا انتخابات ریاست جمهوری که خب پیامدهاش بین المللی بود که گرفتند و کشتند و شکنجه کردند، پیش از اونو تجاوز کردند و همه دنیا اینو نگاه کرد، به اینه نگاه کرد و دید. و از این گذشته اساسا چه نیازی هست به اینکه دنیا بدونه که مثلا در ایران دموکراسی هست یا نیست؟ از شما میپرسم، بفرمایید. درسته که حکومت امروز ایران حکومت مذهبی است و حکومت مذهبی نمیتونه همسو با دموکراسی های عادی در دنیا باشه، ولی این یکی از مشکل های هویتی جمهوری اسلامی است که میخواد ساختارهای دموکراتیک رو حفظ بکنه و میخواد در این حال قوانین مذهبی رو هم به موقع اجرا بگذاره، که اینها به صورت آشکار با هم دیگه در تضاد هستن و نمیتونن عملی بشن. در طول 37 سال گذشتم همیشه جمهوری اسلامی با این مشکل داشتن هویت روبرو بوده. به این علت برای اینکه بتونه تأمین بکنه خواسته های خودش و اعمال حکومت مذهبی رو، متوسل میشه به صافی هایی که ما از اون اسم بردیم، داشتن شورای نگهبان به عنوان ناظر بر انجام انتخابات و داشتن سیستم نظارت استصوابی که هر کسی که خواستن به اجازه دادن از صافی حکومت بتونه عبور بکنه و نامزد حضور در مراجعی بشه، که باز ارزش اون مراجع و رأی اونها هم باز بستگی داره به حکم حکومتی که علی خامنه‌ای به عنوان رهبر جمهوری اسلامی صادر میکنه. ولی همونطور که عرض کردم تنها یک انتخابات میتونه با حضور جمهوری اسلامی شکل بگیره، و این در اجرای حرفی است که روح الله خمینی زمانی میزد، این که ما به قانون اساسی رأی ندادیم. این ارتباطش با قانون اساسی مشروطیت بود. چرا باید فرزندان ما به قانون اساسی گردن بگذارن، از اون تبعیت بکنن که به اون رأی ندادن؟ حالا همین فرمول که روح الله خمینی میگفت، من رو ببخشید اگر عنوان روح الله خمینی رو به همون سادگی ادا میکنم که خود او در مورد مسئولین رسمی کشور پیش از انقلاب به زبون می بود و هیچ وقت عنوانی به اونها نمیداد، این حرف روح الله خمینی حالا هم مصداق داره. چرا واقعا نباید با نظارت سازمان ملل، با نظارت جامعه جهانی، مردم ایران
فرزندانی که در زمان انقلاب وجود نداشتن فرصت داشته باشند که در یک رأی‌گیری شرکت بکنند و اون رأی‌گیری در ظاهر به زود طوری تنظیم بشه که خواسته جمهوری اسلامی رو هم بر بیانگیزه، تضمین بکنه. یعنی نگن حکومت ولایت فقیه یا حکومت مردم، نگن دموکراسی یا حکومت اقتدارگرای اسلامی، نگن حکومت اسلامی یا حکومت سکولار دموکراسی، بگن جمهوری اسلامی آره یا نه. و مردم با نظارت جامعه جهانی اگر واقعا گفتن آری، خب جمهوری اسلامی مشروعیت پیدا میکنه، مردم هم در حق همین حکومت حقشون هست و بایستی که گردن گذاشت به این خواسته مردم. ولی اگر که مردم گفتن نه، بساط حکومت آخوندی برچیده بشه. ولی چرا دنیا، جامعه جهانی، کشورهای طرف معامله با ایران از این حکومت دفاع میکنن؟ به اونها میشه خورده گرفت، ولی مانع از کار اونها نمیشه شد، برای اینکه آمریکا، کشورهای اروپایی از منافع خودشون دفاع میکنن. اونها در جهت حمایت از مصالح ملی خودشون هستند و ما مردم ایران در داخل کشور باید همچین نگاهی به مصالح ملی خودشون داشته باشن، تکلیف خودشون رو خودشون روشن کنن، عمل انجام شده قرار بدن در مقابلش کشورهایی رو که منافع ملی خودشون رو به منافع ملی مردم ایران ترجیح میدن. ما چقدر دورویی از حکومت اوباما میبینیم که در دوره دموکرات‌های پیشتر همیشه طالب دموکراسی بودند، حالا از عربستان سعودی در ریاض و از حکومت اسلامی یا به اصطلاح اسلامی در ایران حمایت می‌کنند. همین حکومت که چند دو سال پیش بشار اسد رو لکه ننگ می‌دونست، عامل کشتار می‌دونست، قاتل می‌دونست، جانی می‌دونست، حالا سر میز مذاکره با اونها می‌نشینه. با جمهوری اسلامی هم همین مذاکره رو انجام میده، در حالی که همچنان اسم جمهوری اسلامی در ردیف کشورهایی است که حامی تروریسم دولتی هستند. در نهایت این است که چون اپوزیسیون قابلی رو نگذاشتن شکل بگیره در مقابل جمهوری اسلامی، در داخل هم مردم رو با زور سرنیزه و آتش گلوله و زندان و تعطیل کردن احزاب و بند کشیدن مخالفین ساکت کردن و در مقابل مردم دو الگو قرار دادن که هر دو بد هستند، یا به سرنوشت لیبی و سوریه دوچار بشید یا سرنوشت فعلی که جمهوری اسلامی به شما تحمیل میکنه که هر روز فقیرتر از فقیر میشید در حالی که بزرگترین منابع زیرزمینی دنیا رو در اختیار دارید. راضی بشید به اینکه همین نون بخون و نمیگ رو داشته باشید، برای اینکه ما دزدانمون بزرگترین دزدان دنیا هستند. در درون ما فرزندانی رشد میکنن که خودشون رو بسیجی اقتصادی معرفی میکنن و رکورد دزدی اونها صد به 3 میلیارد و 4 میلیارد میزنه و اونها یکی و دو تا نیستن. در دولت ما کسانی شغل وزارت دارن که یکی از اونها در 11 شرکت پتروشیمی سهم داره و اسم این دولت، دولت عملگرا یا اصولگراست. یا این رو بخواید یا برید به سرنوشت و بلیه مردم لیبی و مردم سوریه دچار بشه. این دو الگویی است که جامعه جهانی هم متاسفانه های چالنگی از اون دفاع میکنه، چون به همون دلت که عرض کردم اونها میخوان به دنبال منافع ملی خودشون باشن و جمهوری اسلامی در وضعیت موجود حامی منافع اونهاست. شما به من بگید این 400-500 میلیارد زیانی که ایران در طول 10 سال گذشته تحمل کرد، سودش به جیب چه کسانی رفت؟ این پول باد هوا که نشد. خواهیم پرداخت. غزل دو مهمان عزیز خواهش میکنیم که به طور کوتاه بفرمایید، چون وقتمون کم هست و موضوعات روز بسیار. در همین زمینه تفسیر شما رو میشنویم آقای برقعی در واشنگتن، و اینکه اساسا در نظامی که من اینو بارها گفتم، نظام نه به طنز، نظام اختراعی ایران پس از انقلاب هست که ترکیبی هست از آنچه که جمهوری خونده میشه به اضافه بر سر جمهوری ولی فقیه هست. من به عنوان یکی از گزارشگران سازمان رادیو تلویزیون ملی ایران که به تصرف انقلاب در اومد، در جریان تدوین قانون اساسی، بررسی نهایی پیشنویس قانون اساسی و سرانجام جدل و بحث هایی که در مجلس خبرگان قانون اساسی بود قرار داشتیم. اونجا مخالفانی وجود داشت که معتقد بودند که نباید اساسا جمهوری داشت، و به هر حال قانون اساسی رو هم حتی تاکید کردند که ما هم قرآن رو داریم و قوانین جاری شریعت و بقیه موضوعات و ولی فقیه کافیست. بحثایی مربوط به تا
تاریخ، امیدوارم روزی جزئیاتش رو همش مطرح بکنیم. اما به هر حال انقلاب بود و امکان پذیر نبود که کار یکسره بشه و همه امور در دست ولی فقیه. اما ظاهرا امروز چون مشکل یا بنبست یا هر چه که هست هست، وقتی که نمایندگان مجلس هم قرار مطیع و مطیع رهبر باشن، اساسا چه نیازی به مجلس هست آقای برقی و در همین زمینه، و چه نیازی به این داره حکومت ایران که به جهان جهانیان به قول معروف نشون بده که در ایران مثلا انتخابات هست؟ ما لازمه وهم مسائل اجتماعی اینه که بینش طرف مقابل و نوعی که اون هم به جهان نگاه میکنن رو ببینیم. حتی اگر من نادرست میدونم، ولی متوجهشم او چگونه به جهان نگاه میکنه، به این طریق قابل گفتگو میشیم با هم. هر کسی طبیعتا منافعی داره، دنبال منافع میره، ولی از اندیشه صحبت میکنیم و اون اینه که حرفی که از اول انقلاب بود، واقعا آقای خمینی که میگفتش که الان هم همین حرف زده میشه، ولی ایشون خیلی اصرار داشت به مجلس و رأی مردم، خیلی پافشاری داشت روی مسئله. ولی یه فرض توی ذهن آقای خمینی بود که من این فرض رو در ذهن 90% اپوزیسیونی که من در تجربه‌ام دیدم میبینم، اونی که معلومه که اگه فکر بکنن میفهمن من درست میگم. بنابراین ایشون معتقد بود مردم بیان در انتخابات، وقتی که مردم میان در مجلس میان در هر جا میان، معلومه که 100% میدونن که شهر درسته، 100% میتونن حرف من درسته. اشکال کار اینجاست، اشکال کار اینه که در جامعه هایی که تجربه دموکراسی ندارند، در بد در بین روشنفکراش، توده های مردم، همه این حرفا، این فرض هست که من حرفم چنان حقه که هر کسی فکر بکنه، گوش بده، عاقل باشه، قطعا میفهمه من درست میگم. این مشکل کار اینجاست، در حالی که در جوامع دیگه ای که اپوزیسیون به حساب دموکراسی جا افتاده، دموکراسی فقط رأی دادن نیست، در اینجا جا افتاده که آدم ها متفاوت می اندیشند و باور دارن به، و الان کسانی که میرن پشت سر آقای ترامپ با اون صحبت هایی که میکنه تو آمریکا و خانم سارا پلین، اینا دروغ نمیگن، راستاسی این باور دارن. راستاسی معتقدن آقای اوباما خائن به مملکت آمریکاست. این جمله رو میگن، ایشون ضد دولت آمریکاست. 33% معتقدن ایشون مسلمونه و با جامعه در تضاده. اینا باوراشونه. چیزی در دموکراسی چون جا افتاده که من اینجوری میاندیشم، لزوما طرف مقابل اینجوری نمیاندیشه، با هم یه نوع کنار میاد، نه اینکه به هم قانع بشن، کنار میاد. در جمهوری اسلامی مسئله‌ای که هست اینه، اینها معتقدن این رو که ما درست میاندیشیم. آقای خامنه‌ای یک دفعه در نقد اینا رو به من میگید دخالت نکنم، به من میگید نگن چیکار کنم، ولی شما بعد پشیمان میشید. دو شاهد رو بود، یکی آقای خاتمی رو بود، که آقای خاتمی اومد پلوی من گفته که آقا این حکم حکومتی داده نشه، دخالت نکنم، این حرفا. من گفتم باشه. ایشون کسی بود که به زودی دوید اومد سراغ من، نه یه بار، چندین بار، آقا بیا دخالت کن. آقای رفسنجانی رو من بهش گفتم که اینقدر این قضا اعتماد نکن. ایشون خیلی دوست بود بار با زعما آلمان، رهبر آلمان، و بعد تمید اشتباه میکنه. یعنی آقای خامنه ای واقعا معتقده که هر چی فکر بکنه میفهمه اون درست میگه. بنابراین با این اندیشه وقتی که افراد در انتخابات میان شرکت میکنن، اینا معتقدن ما بقی عقلشون از دست دادن که جور دیگه فکر میکنن، یا اسیر و دشمن هم جور دیگه فکر میکنن، یا شستشوی مغزی شدن جور دیگه شدن. من البته انکار نمیکنم که وسط منافع هم هستا،
میخوام بگم خارج از منافعم اینجوری میاندیشم. بنابراین اون تضادی که شما گفتید اینه، از یه سوی دلشون میخواد که مردم در انتخاب بیان، خیلی اوقات هم باور دارم مردم در انتخاب بیان، ولی که معتقدم مردمی که گول نخورده باشن، اونایی که گول نخوردن حتما میفهمن ما درست میگیم، با اون طرف مقابل درست نمیگه، بنابراین جایی برای اون تفکر طرف مقابل ندارن. این برخوردیست که آقای تقی‌زاده تفسیر شما رو میشنم. آقای خمینی خوب اعلام کرده بود که بله میزانم رأی مردم هست، اما همین نمایندگانی که به مجلس شورای اسلامی رفته بودن وقتی در مورد مذاکرات پنهان یا ورود هیئت آمریکایی به تهران پرسجو کردن، نسل من و شما و آقای برقعی یادمون هست که آقای خمینی بر سر مجلسیانش تشر زد که ساکت، این امور به شما مربوط نیست و اگر شما رو من به همون جایی که آورد از اون جایی که آمدید خواهم فرستاد، و یعنی خلاصه فکر نکنید قضیه جدیست. تفسیر شما رو بشنویم در مورد آنچه که آقای برقعی رو اونچه که شما میگید آقای چالنگی درست بیان حاکمی است که حکومتش رو فلسفهش رو بر پایه تقیه میگذاره. اگر مصلحت ایجاب کرد دروغ بگو. بنابراین او در یک دست میگه مجلس بالاتر از همه است و تصمیم گیره و میزان رأی مردمه، و در جای دیگه همین آدم اعلام میکنه اگر همه شما یک رأی داشتید و من اون رأی رو خلاف اسلام دیدم، من حرف دیگری میزنم و مخالف شما. همین آدمی است که بالاترین تصمیمات مملکتی رو بدون رجوع به رأی مردم میگیره، اعلام جنگ میکنه، اعلام صلح میکنه، برنامه اتمی با صدها میلیارد هزینه رو به شونه مردم میگذاره، نمایندگان کشورهای خارجی رو برای سازش صلح میپذیره بدون اینکه حتی از این ماموریت‌های مخفی مردم کمترین اطلاعی داشته باشند، و اونچه که حتی مجلس برگزیده خود این نظام باید در موردش تصمیم بگیره در کار مداخله جو نیست، که نمونه آخر همین مذاکرات اتمی است و جریان پا گرفتن این فعالیت‌ها که به شونه مردم صدها میلیارد زیان و ضرر و به شانه مملکت رکود اقتصادی کنونی رو تحمیل کرد. این حکومت حکومت تزویر و ریاست، این حکومت طبیعتش اقتدارگراست، اقتداری که فکر میکنن از خدا گرفته شده، به نمایندگی از طرف خدا بایستی در زمین حکومت بکنن و اون کسانی که با رأی اونها مخالف بودن فساد در عرض میکنن. با آقای خمینی از این قضیه مستثنا نیست، ولی حداقل او با توجه به شرایط زمانی محدودی که داشت و یک دو ساله نیمه بهاری که جمهوری اسلامی از نظر حفظ آزادی ها تجربه کرد، شاید آلودگیش و گرایشش به اقتدار حکومت کمتر بود از اونچه که ما امروز شاهد هستیم. حکومت علی خامنه‌ای در طول 20 سال گذشته هر روز و هر سال اقتدارگراتر شده و نمادهای حکومتی او تنها سازی زدن که خود او میخواسته. نمونهش همون چیزی که آقای برقعی اشاره کردن. آقای خاتمی مگر در جهت اصلاح امور سیاسی بیشتر از محمود احمدی نژاد عمل کرد؟ مگر وزرای همین آدم محتشمی و عبدالله نوری رو به زندان نکردن؟ و آقای خاتمی همزمان با به زندان رفتن وزرای خودش راهی خارج از کشور شد؟ مگر همین آقای خاتمی نبود که خرم وزیر راه او رو با کودتای سپاه از کار عملا برکنار کردن، در همین مجلس استیضاح کردن؟ مگه در همین دوره دولت آقای محمود احمدی نژاد دولت برجسته و برگزیده علی خامنه ای نبود که علی خامنه ای در ملای عام اعلام کرد من حرفای او رو به حرفای رفسنجانی که رفیق 57 سالم است ترجیح میدم و به خودم نزدیکتر میبینم؟ همین آدم رو آدم فرستاد که وزیر کشورش رو از کار برکنار کنن وقتی که رأی صلاحیت شده بود در مجلس و میخواستن رأی به برکناری او بدن، حکم حکومتی صادر کرد وقتی که تصور میکرد محمود احمدی نژاد
جلوی این اراده او ایستاده و قصد نداره از وزیر خودش دست بکشه. بنابراین واقعا چه مجلس قانونگذاری است؟ و یه نگاه بکنید به مجلس احمقانه‌ای که به اسم خبرگان را انداختن، که خود او بایست این خبرگان رو تعیین بکنه و خبرگان خود آقا رو تعیین بکنن و بگن وظیفه ما فقط این است که بگیم شما کی بیاید کی برید. واقعا اسم این مجلس رو میشه مجلس خبرگانی گذاشت که در حد مثلا مجلس لردها در بریتانیا است، یا مجلس سنا در کشورهایی است که دو قانونی دارن، یا مجلس سنا در آمریکا و مجلس نمایندگانه. واقعا چه اسمی بر روی این انتخابات میشه گذاشت که وجیه المله باشه از نظر کسانی که طرفدار دموکراسی هستند، یا در داخل ایران در خارج ایران پذیرفته باشه؟ واقعا مردم در مقابل دو گزینه قرار گرفتن، گزینه بد یعنی گزینه تخریب و خونریزی است، و گزینه بدتر به نظر من در میان مدت هیچ کدوم تفاوتی با هم دیگه ندارن. انتخابات در ایران هرگز برای مردم نتیجه نداشته و تنها یک بار من تاکید میکنم، تکرار میکنم، یک رای گیری در جمهوری اسلامی، در حیات جمهوری اسلامی میتونه مشارکت مردم رو جلب بکنه و مشروع باشه، و اون این است که مشروعیتش جمهوری اسلامی به رأی مردم بگذاره. پرسش اینه که این نوع دموکراسی اختراعی در ایران پس از انقلاب که چندگاهی مردم رو در برابر انتخاب بین بد و بدتر قرار میده ریشه در کجا داره، و اونچه که آقای خامنه ای امروز گفته توقع بسیار جالب توجه هست. گفته بنده گفتم کسانی که نظام را قبول ندارن رأی بدهند، نه اینکه کسی که نظام را قبول ندارد بفرستند مجلس. آقای خامنه این توقع رو بر چه اساسی از کسانی که انقلاب را قبول ندارند داره که برن در انتخابات رأی بدهند، به گفته ایشون برای حفظ آبروی نظام در برابر به جهانیان و هر چه که هست. با شما خواهیم بود در تفسیر خبر. از شبکه تلویزیونی ایران فردا پی میگیریم اون چه رو که در عرصه روابط تهران و واشنگتن میگذره در پی آغاز اجرای برجام. تا لحظات دیگر همراه من و شما هستن در انگلستان آقای رضا تقی‌زاده، کارشناس نفت و امور بین الملل، و در واشنگتن آقای محمد ورقی، استاد دانشگاه و تحلیلگر سیاسی. تا لحظاتی دیگر. آقای ورقی، به نظر میرسه که گامهایی در راه بهبود روابط تهران و جهان آزاد برداشته میشه و بازگشت شرکت‌های غربی به تهران یکی از مطالباتی است که دولت آقای حسن روحانی به دنبالش هست، یا گشودن درها در عرصه سیاسی و دیپلماتیک؟ اما باز به نظر میرسه که جناحی در تهران در حکومت ایران مخالف چنین موضوعی هستن، نشونه ها بسیار هست. این مخالفت ها رو یا این تضاد رو در سیاست خارجی ایران شما چطور تفسیر میکنید؟ بذارم که من متاسفانه چالنگی با دفعه قبل فرصت نکردم که بار دومی من داده نشد که این مسئله انتخابات رو یه مقدار روشن بکنم. بفرمایید منطقه به طور مختصر، برای اینکه بار سوم هست، بفرمایید. بله، این تفاوت نگرش ما در این حالی که هممون به نادرستی انتخابات معتقدیم، ولی دو نگرش متفاوت داریم. یه نگرش آرمانگراست، در جهان خیالی خودش فکر میکنه چی خوبه و بعد همونو توصیه میکنه و دلش میخواد پیاده بشه، مثلا رفراندوم بکنه. کدوم دولتی میاد رفراندوم بکنه؟ اگه کرد که میشه دولت عالی، چنین اتفاقی نمیفته. ولی واقع گرا اینه که میگه باید جامعه مدنی رو تقویت کرد روز به روز،
گسترش پیدا بکنه تا بتونه فشارش به جای برسه که اونهایی که نهاد رو دارن گام به گام عقب بنشونه. راه دیگری غیر از این وجود نداره. شما در آمریکا حقوق سیاهان که داده شد 60 سال کشید تا رسید به برابری. بله آقای برق، این بحثی که شما میفرمایید ببینید خیلی وقت طولانی نیاز داره، برای اینکه در آمریکا 60 سال طول کشید تا جنبش مساوات سیاهان به جایی برسه و سیاهان حق رأی پیدا کنن. منتها جریان جنبش مدنی در ایران که شما اشاره میکنید، اولا بیش از دو نظر وجود داره. اینی که شما اشاره میکنید مربوط میشه به کشوری که در اون تازه صندوقهای رأی رو گذاشتن. ایران سابقه بسیار طولانی داره در صندوق رأی، انتخابات، دورهای آزاد انتخابات داشته در مجلس، برای مجلس دستکم از شهریور 20 تا سالهای 30-32 و سابقه بسیاری دیگه از به اصطلاح عناصر لازم رو برای رسیدن به اونچه که شما امروزه در عرصه سیاسی ایران به جنبش مدنی میگن یا حرکت‌های مدنی یا جامعه مدنی، این عناصر در جامعه ایران سالیان سال پیش وجود داشته و روحانیت هم بخشی از این بوده و حتی روحانیت در صدر مشروطه شما میبینید طرد میشه از سوی جناح دیگری که به اصطلاح مخالف حضور دین در عرصه حکومت یا سیاست هست. بفرمایید، منتها به طور کوتاه بفرمایید، چون میگم بحث بسیار طولانی است. تمام اینا که فرمودید درسته، پروسه طولانی میشه. حتی زمان مصدق ما وقتی رأی گیری کردیم دو صندوق گذاشتن توی یک جا، صندوق مخالف، صندوق مخالف، چادر موافق، چادر مخالف، و فکر نمی‌کنن که این که معنی نداره که یک کسی معین بشه مخالف یا مخالف وقتی تو صحنه میره. بله میگم این جنبش بالا و پایین زیاد داشته، شکل‌های مختلفی داشته. بفرمایید، یک مرتبه از ایران میخوان سوئیس بشه یا انگلستان بشه، توقع فوق‌العاده‌ای هست. و دوم، من اول سوالتون عرض کردم، در اپوزیسیون، در فضاهای انتلکتوالی ما هنوز این مفهوم جا نیفتاده. عمیقا من در تجربه میبینم که اگر شما با من متفاوت اندیشیدید، این نیست که شما شستشو مغزی شدید یا عامل دست یکی دستی. به همه علت هم به راحتی به همه انگ میزنیم جمهوری اسلامی عامل سیاهی است، نمیدونم فلان بیسار، تا با من مخالف میاندیشن. من میخوام این رو بگم، بعد ما در جامعه ایران، شما نگاهتون فقط به حکومته، جامعه ایران رشد کرده و رشد خواهد کرد و هر چقدر که این فشار بره بالاتر، سطح آگاهی بره بالاتر، فشار میاد تا حکومت تن بده به این که انتخابات رو آزادتر بکنه. این اتفاق است که ما راه دیگری غیر از این نداریم. این غیر از این بخوایم بریم، میتونیم تا صبح بشینیم بر هم هی تعریف بکنیم فساد نظام رو و بعد از این نتیجه بیشتیم. با آقای برقی، با یک حکومت دینی میشه چون این مسیر رو طی کرد؟ با همه چیز میشه همه کار کرد، مگر اسرائیل حکومت دینی نیست. بله میشه. اجازه بفرمایید پس نظر آقای طریق‌زاده هم در همین زمین. آقای طریق‌زاده، با یک حکومت دینی میشه آیا به دموکراسی رسید و همچنان یک حکومت دینی بر سر کار باشه در یک کشور؟ اجازه بدید من پاسخم رو به پرسش آقای برقی بدم. درسته، دگراندیشی رو بایستی حمایت کرد، حتی در یک پارلمان بایستی از حتی چپ افراطی تا راست افراطی نماینده داشته باشن اگر نمایندگان واقعی مردم هستند. این به نوعی رنگین کمان رو نزد اپوزیسیون هم باید دید اگر امکان همکاری و همگرایی با اونها وجود داشته باشه. ولی در مورد اینکه میشه یک حکومت مذهبی داشت و دموکراسی هم داشت، این پاسخ منفی است. ولی میشه دموکراسی داشت و تبلور نمایندگان مذهب رو هم در اون پارلمان دید. این چیزی است که ما در امروز اسرائیل داریم. حکومت اسرائیل یک حکومت غیر مذهبی دموکراسی متکی به رأی آزاد مردمه. در اسرائیل شما نظارت استصوابی ندارید. در اسرائیل شما صافی برای عبور دادن نمایندگان ندارید. در اسرائیل نخست وزیر به کنست دستور نمیده و
رئیس جمهور به دست به کنست رأی نمیده. اونها رأیشون از 120 نماینده مجلس میگیرن. در جمع این 120 نماینده ممکن است که 12، 11 یا 27 نماینده علاقمند به مذهب و معتقد به اجرای قوانین مذهبی هم باشن، ولی این حکومت حکومت مذهبی نیست. مذهبی ها در اون حضور دارند. این حکومتی است که طرفداران فلسطین میتونن در خیابون های تل آویو به تظاهرات بپردازن. مردمی هستند که در خیابون ها علیه دولت میتونن علم و کتل به دست بگیرن و شعار بدن. کدام یکی از این نمادها رو شما در جمهوری اسلامی در خیابان های تهران میبینید؟ یک معلم اگر از حقوق ماهانش درماند، اگر اعتراض به دستمزدش کرد، اگر اعتراض به برکناریش کرد، حق اعتراض محلی در مدرسه رو هم نداره. چه رسد که مثلا علم و کتل دست بگیره که من مخالف جنگ در سوریه هستم، من مخالف جنگ و حضور نظامی در یمن هستم، من مخالف ولایت فقیه هستم. در کدام یک از 37 سال گذشته شما شاهد دادن اجازه به هر کدام از این مخالفانی ها بودید؟ آقای برقی اشاره کردند که ما آرمانگران نباشیم، عملگرا باشیم، و اعتقاد دارن ایشون که گام به گام میشه در این مسیر، یعنی بهبود اصلاح، پیش رفت. من مخالف این حرفم. این امکان پذیره، ولی به شرطی که در رأس حکومت چنین اراده و میلی وجود داشته باشه، چنانکه در حکومت برمه چنین تغییری در بالای حکومت شکل گرفت. تدریجا تغییراتی هم که به حضور آنگ سان سو چی در مجلس می انجامید و بعد نهایتا اکثریت پیدا کردن اونها در مجلس، مجلسی که متکی به رأی مردم برمه بود نه استنخاب توسط حکومت، شد و اونها به قدرت رسیدن. آیا شما در 37 سال گذشته روند نزدیکی به دموکراسی رو منفی میبینید یا مثبت؟ آیا اوایل دو سال اول حکومت مردم آزادی بیشتر داشتند یا دو سال آخر حکومت که ما از نظر آمار اعدام، از نظر آمار زندانیان سیاسی، از نظر آمار بستن روزنامه ها، از نظر خفقان در جامعه رکوردهای دنیا رو زدیم؟ شما آیا این اصلاح طلبیتون در طول 37 سال گذشته رشد مثبت و رشد رو به بهبود برای جامعه رو نشون میده یا واقعا رشد منفی رو؟ اجازه بفرمایید این پرسش رو آقای برقی شما جواب بدید، اما وقتمون کوتاه شد چون موضوعات دیگه هم هست، کمتر از 10 دقیقه وقت داریم. همین امروز آمار و نمودارهایی در تهران منتشر شده از طرف یکی از جناهای حکومت که در اون گفته میشه از مجلس نخست تا به امروز، از اون موقعی که شورای نگهبان نظارت استصوابی داشته تا به امروز، سیر تایید صلاحیت شدگان به اصطلاح اونهایی که اصلاح طلب هستن یا هرچی هستن که محدودتر شده و محدودتر شده. یعنی اینکه شورای نگهبان حتی جناح مخالف خودش رو هم به گفته این گزارش و نمودار تحمل نمیکنه. پاسخ آقای پرسش آقای تقی‌زاده در همین زمینه بود. این مسیر رو شما چطور میبینید؟ این رو به طور مختصر و بعد موضوعات دیگر است. بفرمایید. عرض کردم شما همه نگاهتون به حکومت و تمام تحلیلتون متکی بر حکومت و حاکمانه. من تحلیلم به مردمه. شما اصلاح رو فقط از بالا میبینید، من اصلاح رو از پایین میبینم. من معتقدم حکومت ها دنبال منافع خودشونن و این مردمن که قدرتشون هر چقدر بیشتر بشه حکومت رو به راه خودش خواهند برد. این فرق نوع نگاه منه. این که شما مرتب ممکنه نگاه ها، خب نگاه های بسیاری از همه متفاوت هستن. اینی که آیا مردم رو میشه جدایی از رفتار و حکومت ها و اعمال و کردار و حکومت ها مورد بررسی قرار داد یا نمیشه، این بحث نیست. باز میگم بحث طولانی است. شما تفسیری و نگاه خودتون رو لطف کنید و توضیح بدید. من عرض کردم من به نگاه این رو میبینم که رشد جامعه فارغ از این که حکومت چیست باید انقدر بشه بالا بره، هر چقدر اون بره بالاتر این محدودیت رو بیشتر میکنه. الان شورای نگهبان علتی که به این سختی میاد جلو برای اینکه رشد جامعه زیاد شده. همیشه وقتی که هر چقدر رشد زیادتر میشه
کسانی که ابزار و قدرت به دست دارن فشارشون رو بیشتر میکنن، و اگر روش نباشه که لازم نیست که فشار بیارن. فشار الان برای اینکه این روش ایجاد شده، راه دیگری ندارید غیر از این راه آرمانگرایانه که رفراندوم بکنیم. آخه اگه حکومتی اینقدر در این برنامه کسی صحبت رفراندوم رو نکرد، صحبت انتخابات هست شما در همین زمینه بفرمایید. انتخابات هم واقعیت انتخابات اینی که بنده هم معتقدم انتخابات سالمی نیست، بنده هم معتقدم آقای برقی سوال روشن بود. سوال آقای تقی‌زاده این هست که در نظر شما این هستش که میرسه به دموکراسی و با هر حکومتی میشه رسید. پرسش ایشون این هست، اجازه بفرمایید، آیا شما این مسیر چند و چندین ساله رو نزدیکتر شده جامعه ایران سیستم انتخابات با اون چه که هدف شماست یا نشد؟ دوباره شما حکومت رو میگیرید، من جامعه رو میگیرم. بله جامعه بسیار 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 بیشتر به آزادی نزدیک شده. حکومت نه، اصلا علتی که حکومت انقدر فشارش رو داره زیاد میکنه برای اینکه در درون جامعه روش ایجاد شده، حالا این مجبوره با سرکوب با هرچه بیشتر تصویه کردن خودش رو نگه داره. شما اون تصویه رو میبینید، من فشاری که این سو داره ایجاد میشده که تصویه رو شدیدتر کرده نگاه میکنم. این دو نگاه، بله این دو نگاه و نگاه های مختلفی هست. باز پرسش به قوت خودش باقی است. آنچه که انتخابات نامیده میشه آیا به طور دموکراتیک هست یا دموکراتیک تر شده نسبت به قبل یا نه؟ اینه که مردم چقدر رشد سیاسی کردن، چقدر آزادی خواه تر شدن، این یک بحث دیگه است. مسلمه که در شرایطی که چنین هست مردم قدر آزادی رو بیشتر میدونن و بیشتر. سوال بسیار بسیار روشن که نوع برگزاری انتخاب، نوع مشارکت آزادانه مردم ایران، نوع نمایندگانی که به مجلس میرند، آیا اینها در مجموع نسبت به 10 سال 20 سال پیش آیا به آنچه که دموکراسی گفته میشه نزدیکتر شده یا نه؟ این جدای از آگاهی و رشد سیاسی مردم هست که مسلمان در حکومت هایی که متکی بر استبداد و اختناق هست به هر حال رشد آزادی ها خب روند به خصوص خود شده. اما اجازه بفرمایید که آخرین پرسش من هست در زمینه روابط خارجی و پیامدهای اقتصادی آغاز اجرای برجام آقای تقی‌زاده. این پیامدهای اقتصادی رو در کل در چه مسیری شما میبینید؟ گشایش درهای دیپلماتیک به سوی غرب تا چند اندازه موثر خواهد؟ من صحبتم رو کوتاه میکنم آقای چالنگی که آقای برقی فرصت داشته باشن پاسخهای دیگرشون رو عرضه بکنن. کمتر از 3 دقیقه وقت داریم آقای چالنگی. کمتر بوده. فقط یک نکته رو من تاکید بکنم که هضم این نکته که آقای برقی میگن برای من بسیار بسیار ثقیل، که اگر رشد اجتماعی بالا بره، مردم آزاد اندیشتر باشن، حکومت فشارش زیادتر میکنه. و یک استدلال دیگه این بود که با مشارکت در این انتخاباتی که ایشون به فاسد بودنش و منحرف بودنش باور داره و اعلام میکنه، این کمک میکنه به رشد اجتماعی مردم. پس نتیجه گیری این است که آی مردم برید در این انتخابات شرکت بکنید تا رشد اجتماعیتون زیادتر بشه، تا حکومت محکمتر به سر شما بکوبه و سختگیرتر بشه. حالا از این معادله چطور میشه به این نتیجه رسید که مردم کی به حقشون میرسن و چطور این مکانیزم روشنگرایی از پایین میتونه منتج بشه به برکناری حکومت یا تعدیل حکومت؟ این رو من پاسخش پیدا نکردم، ولی به طور خلاصه برگردم به پرسش دیگر شما. خیلی کوتاه، 2 دقیقه بیشتر وقت نداریم آقای تقی‌زاده. برشون طبیعتا مردم از اونچه که برداشتن اجرای برجام و برداشتن تحریم ها هست، نه در فرصت کوتاه مدت، در میان مدت هم بهره نخواهند گرفت، ولی طبیعتاً باید امکان داد که تا حدی فشارهای اقتصادی تعدیل بشه، چون هزینه های مبادلات تجاری کاهش پیدا خواهد کرد. ولی دولت فقط با اعلام برجام نمیتونه معجزه اقتصادی بزرگی ایجاد بکنه، نیاز به اقدامات مکمل بسیاری است که
آقای روحانی تا به حال نشون نداده، کمترین برنامه‌ای برای اونها در دست داره. آقای برقه یک دقیقه وقت دادین به نظر کلی شما رو درباره آنچه که پدید اومده به عنوان بنده. بسیار خوشبینم و معتقدم کار درستی این مسئله رابطه ما با جهان بعد خوب بشه. سالها قبل ما رنگی 10 سال قبله که در اتحاد جمهوری خواهان ما یه اعلامیه رو امضا کردیم که رابطه ایران و آمریکا باید با هم خوب بشه و این رابطه هم آشکار باشه، نه پنهان، نه مذاکره پشت پرده. خوشبختانه فرجام مذاکره پشت پرده نیست و معتقدم که رابطه ما رو با جهان وسیع روشن‌تر میکنه و رشد بیشتری ایجاد میکنه. من بسیار به فرجام سپاسگزار هستیم. آقای محمد برقعی در واشنگتن، با سپاس از شما. و سپاسگزاریم آقای رضا تقی‌زاده در انگلستان. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. در برنامه فردا شب تفسیر خبر خواهیم پرداخت به اخبار ویژه از جمهوری فقید در تهران. با امید به فردایی بهتر، با برآمدن آفتاب از فراز البرز، سند و سبلان، آسماری کوساران، دنا، دراک، الوند، کوه و زگرس و تابشان بر فلات ایران زمین. روزگارتان خوش، تندرستیتان پایدار.